شما پیرو اهل بیت طاهرین علیه و که امام شما کیست؟ رهبر و قائد شما کیست؟ ائمه 12 علیهم السلام یا همین علمایی هستند که امروز شما را با کدام وضعی گرفتار کرده اند دوستان عزیز؟ با کدام وضعی گرفتار کرده اند؟ از لحاظ اقتصاد صفر. شیعیان در افغانستان در چه وضعی هستند؟ یا سبحان الله. سیستانی تو من چه عرض کنم دوستان عزیز؟ این رژیم دجالی 20 سال از طالبان حمایت کرد، از طالبان حمایت کرد وش بله، تا اینکه طالبان را آوردن اینا مسلط کردن بر شیعیان و امروز شیعیان در چه وضعی هستند و این علما در کجا؟ ناموس شیعه، آبروی شیعه، عزت شیعه زیر شمشیر معاویه و عمرو بن العاص امروز قرار گرفته و این علما بله بجز اینکه بهبه کردن، چهچه کردن، کف زدن برای خامنه‌ای.